جناب رحیل صاحب در مورد پارلمان افغانستان و نتایج آینده که مرتب بر مسائل انتخابات و پارلمان میشه همراهشون صحبت داریم. در فکر میکنم 15 دقیقه آخر برنامه ما اگر دوستا سوالی داشته باشند یا نظریه ارائه بکنند یا پیشنهادی داشته باشند یا نقدی داشته باشند ما با چشم جان میپذیریم، تلفن بکنند، ما در خدمتتان هستیم. جناب رحیل صاحب، چون مسئله و مسئله انتخابات و مسئله دموکراسی و نهادی نشدن دموکراسی یک امر بسیار مهم در جامعه افغانستان بعد از 30 سال جنگ است که برای ما و برای خود مردم افغانستان و برای جامعه جهانی یک امر بسیار مهم و ارزشمند است. جناب رئیس جمهور بعد از نتایج انتخابات و یا اعلان نتایج انتخابات در مورد ولایت غزنی ایشان فرموده بودند که نتایج انتخابات در ولایت غزنی تناسب قومی را برهم زده، یعنی با نظر مبارک شما آیا تعادل و تناسب قومی در قانون اساسی افغانستان مبنی بر انتخابات و یا آمدن وکلا به پارلمان مد نظر گرفته شده و یا ای که یک کسی از وطندارای عزیز و ارجمند پشتون ما آیا نمیتونه که نماینده مردم هزاره باشه و یا دوستا و وطندارای هزاره ما؟ آیا این امکان نداره که در این قرن 21 این نماینده وطندارای عزیز پشتون ما یا تاجک ما باشه؟ به نظر شما از نگاه قانونی چطور میتونید بررسی کنید و از نگاه به اصطلاح دموکراسی و عدالت اجتماعی؟ قایس مرزی، انتخابات غزنی یکی از بهانه ها بوده، بهانه دیگر در سر تا سر افغانستان هم مسائل وجود داشته، گفتای وجود داره که وکلایی که پیروز نشدند این وکیلا مدعی هستند که در اینجا تقلب صورت گرفته و جنجال بوده و مشکلات بوده و گفا. ما فکر میکنم که یعنی در موضوع آن و موضوع خاص انتخابات هم میبوده که بسیط عام هم مشکلات وجود داشته و بسیط خاص در غزنی. اما ما یک پرسان از مقامات ریاست جمهوری افغانستان رو باید بکنه که تامین امنیت بخاطر یعنی فراهم کردن زمینه بخاطر اشتراک همه مردم در انتخابات وظیفه کی بود؟ وظیفه دولت بود. دولت همی کار باید میکرد و دلیلی که اگر در غزنی نتونستند وکیلای خاصی به پارلمان بیان، خب رای نبردند، یعنی کسانی که طرفدارایشان بودند رای ندادند برشان، یعنی که برای دولت برای در روز رایگیری حاضر نشدند. درست. حالا وقتی که اونا حاضر نشدند و به اینجا مطابق قانون هر کسی که بلندترین رای از هر ولایت برده همین باید بیاید، در اینجا ما درست است که نقص وجود داره، به این شکل نیست، اما چاره چیست؟ و چاره وجود نداشته. درست. و دومی که موضوع انتخابات به اساس اونطور که شما فرمودید به حساب قانون اساسی، به قانون اساسی ایگه به حساب اقوام در نظر گرفته نشده، یعنی انتخابات به حساب واحدهای اداری که ولایت است یا ولسوالی است در نظر گرفته شده و باز خود به اینجا موضوع حوزه های انتخاباتی هم در نظر گرفته شده بوده که در هر ولایت چندین حوزه انتخاباتی وجود داشته، یعنی این حوزه ها به حوزه های قومی نبود، این حوزه ها حوزه های به حساب منطقه است و در یک منطقه به خود به پشتون زندگی میکنه، تاجکان زندگی میکنه، ازبکان از هزاران هستند، یا البته به کابل به طور مثال در خیزه همه مردم هستند. نمیشه که من بگویم که خود به اینجا به تاجکان باید بریم، اینجا به ازبکا بریم، اینجا پشتون بریم، اینجا هزاره بریم، خود این خودت نبوده. و دیگه این که از وظایف دولت همین بوده که در 10 سال باید حدود ولسوالی ها را تعیین میکرد، حدود حوزه های انتخاباتی را تعیین میکرد. این دیگه موضوع بوده که لازم چه به این موضوع چند مقدار ببره به سوال شما، اما اجمی کارهایی که در انتخابات صورت میگرفت این کارهایی بوده که به دولت میکرد که نکرده. حالا ما اگر دعای دولت بپذیریم که خب به تعادل قومی به نظر گرفته شده، آیا به طور مثال شما بیایم از ولایت لغمان، از ولایت لغمان که در اینجا اقوام پشایی و تاجک پشتون به زندگی میکنن، در اینجا تعادل قومی به نظر گرفته شده تا در نتایج انتخاباتش در گذشته ها کدام وقتی بوده؟ در ننگرهار به طور مثال به تعداد کسایی هستن که اقوام مختلف زندگی میکنن، آیا هرگز در این گذشته کسی پرسی
پوشیده از این از اینکه چرا به طور مثال در جمله نماینده های گزندرها نه یک تا تاجیک نیست، یا از نماینده های لخنان چرا پشیا به اینجا نیستن، یا از نماینده این گپ سوار کسی دیگه نکشیده. اما جناب رئیس جمهور این ادعایی که از قوم پشتون به اینجا نیست، از قوم هزاره نیست، در این غزنی تاجیک ها هم وجود دارن، 16% تاجیک در اینجا میگم وجود دارن طبق احصائیه هایی که گفته شده. نماینده تاجیک ها کجاست؟ این 11 نماینده که از غزنی آمده اون هم نیست دیگه. اینان این موضوع نیست که تنه تنه موضوع پشتون چه باشه، ولی این باشه که پیام دادن از طرف رئیس جمهور اگر یک پیام داده بشه به مسائل قومی، این کت نفکر بکنیم که یک کت بسیار بسیار کوتاه اندیشانه است و ایران ایره به شکل قومی ساختن ایتونست و خب انگیزه ها و اهداف خود رئیس جمهور به ایگفه داره و برمیگرده به اونوی موضوعی که من پیشتر هست کردم که ایمینی نظام اینه که باید میرفت مشروع میشد و محکم میشد و استحکام میرفت. جناب رئیس جمهور کوشش میکنم که و کوشش کردم که امی ارکان سلاسی قدرت هم اجراییه هم مقننه و هم قضاییه را چنان ضعیف و بدنام و بیاب و بیزد بسازه که یعنی هیچ گونه مشروعیت برش نمونه. این کار بسیار خطرناک است و این کار درست نیست به نظر ما. جناب رئیل صاحب، وقتی که ما مسئله انتخابات میگیم، وقتی که مسئله پارلمان میگیم، وقتی که آمدن نماینده های ملت و در پارلمان مد نظر داشته باشیم، وقتی که ما میخواهیم که تمرین دموکراسی را بکنیم و یک پیام عدالت و انصاف و برادری را و همگانی را و اتحاد و همبستگی قومی و وطنی را مد نظر قرار میتیم، در اینجا دیگه مسائل قومیت، مسائل زبان و مسائل به اصطلاح نجات باید مطرح نباشه. این موضوع قانون باید در نظر گرفته شود. قانون همینطور فصل شده که در این ولایت فرض میکنه هر کسی که به 100 کاندید است، از این همین هر کسی که بیشتر از 11 نفر از بالا تا پایان 11 نفر اول اینمی مردم باید از ولایت غزنی بیاید. فرض میکنم 34 نفر اول از ولایت کابل بیاید. در این گفته نشده که فرض میکنم به اینجا چند تا پشتون باشه، چند تا ازبک باشه، چند تا هزاره باشه. این مسئله مطرح نبوده. یعنی قانون هیچ جای مجال نداره ادعای از اینکه به اینجا تعدل قومی در نظر گرفته نشده. اما اینکه جنجال های وجود داشته به انتخابات ریاست جمهوری همینطور بوده و در انتخابات ریاست جمهوری چرا همچه امری صورت نگرفتن یا چه جنجالی به وجود آمد که هم با کمیسیون انتخابات خالص بالخیر باید تشکر به رخصت شده، هم جناب رئیس جمهور به مقام خود قرار گرفتن و همچه مدالی که تقلب وجود داشت و 1.5 میلیون تقلب رای تقلبی به اونجا وجود داشته از جاهای مختلف، چرا این انتخابات باطل اعلام نشد؟ در اینجا اقدام نشد. اما در اینجا ببینیم که در همین موضوع شاید که چی شده که اینه در هم بطقنی کن لسرانوالی و هم دادزای عالی سر محکمه هر دوی از این دو نهادی که یکیش مستقل است یکی دیگه شماری به دولت و یا وظایف خاص خواهد داشتن از یه باید وسیله به شکل وسیله استفاده کردن و به هر دو نهاد معتبر قانونی را به شکل سیاسی از این خواستم استفاده بکنم که بد نمیشون کنند و این بسیار کارهای خطرناک است که صورت گرفته. خطرناک برای آینده جیوتن، خطرناک برای ساختن از نظام، خطرناک برای تأمین مشروعیت یا تضمین مشروعیت نظام.